امروز قرار پروژه تیرکس رو بررسی کنیم. پروژه‌ای که خیلی ها در موردش سوال داشتن. یه بلاکچین جدیده که 17 میلیون دلار جذب سرمایه داشته. مدتی میشه که یه کمپین راه اندازی کرده. توی این کمپین کاربران میتونن نشان یا بج‌هایی رو دریافت کنن و البته در کنارش پوینت هم بگیرن که این سیستم پوینت ایش به تازگی راه اندازی شده. اگر یادتون باشه ما از اول ورود زدیم، ولی توی این ویدیو قراره دیگه 0 تا 100 رو با بخش‌های جدید بهتون توضیح بدم. اما لینک ها به ترتیب توی دیسکریپشن و کانال ایردراپ DT1 توی تلگرام موجوده. کلیک میکنید و وارد صفحات مربوطه میشید. یه پرانتز باز کنیم. آپدیت های پروژه‌ای که معرفی میشه توی کانال تلگرامیمون مستر تستنت کانال خصوصی ارسال میشه. میتونید با پذیرفتن شرایط اینجا عضو باشید. جدا از آپدیت ها، پروژه‌ای که روز اولشونه براتون اینجا ارسال میشه، میتونید خیلی سریع ورود بزنید که به عنوان کاربر اولیه هم شناخته بشید. اما روی لینک اول کلیک میکنید میاد توی این صفحه. خب شما با استفاده از گوگل میتونید ورود بزنید. کلیک میکنید وارد صفحه مربوط به ایمیل هاتون میشید. ایمیلتون رو انتخاب میکنید و میاد توی این صفحه. اینجا پنجره براتون باز شده که گفته خب تبریک میگم، یه سری نشان گرفتی که فعلا کاری بهشون نداری. روی قسمت ضرب داره کلیک میکنی و حالا توی بخش هوم اینجا نمودار کلی فعالیتتون رو نشون داده، پوینت ها رو نشون داده و تعداد نشان هایی که گرفتید. شما این قسمت پایین روی کامپلیت پروفایل کلیک میکنید، وارد صفحه مربوطه میشید. اینجا چندین بخش داره که خب شما میتونید شبکه‌های اجتماعیتون رو کانکت کنید. بخش‌های بالا رو هم می‌بینید که جلوتر بهشون میپردازم. برای توییتر شما یک بار کلیک می‌کنید، وارد صفحه مربوط به تاسک میشید. اینجا گفته که بیاین توییتر رو فالو کنید. کلیک می‌کنید و وارد صفحه مربوط به کانکت توییتر میشید. روی اتورایز کلیک می‌کنید و کانکت میشه و بچ میده توی صفحه قبل. کانکت تایید شد. ساید این پایین صفحه گفته که بیاین و پیج توییترشون رو فالو کنید. کلیک می‌کنید و فالو می‌کنید و بچ میدید توی صفحه قبل. وریفای کلیک می‌کنید و اینجا براتون تایید میشه. اما تاسک دوم، وریفای ایکس ممبرشیپ تایر، میخواد بررسی کنه که اکانت توییتر شما توی چه سطحی هستش، یعنی پولی یا نه، پریمیوم یا خیر. که خب برای من این اکانت تایید نمیشه. بعدیا گفته که تعداد فالوور هستش 100 تا، 1000 تا، 10000 تا، 50000 تا. هر کدوم که هستید میتونید وریفای رو بزنید و تایید کنید. یه گروه تلگرام برای گرفتن فالوور توییتر من براتون ایجاد کردم. میتونید که توی کانال تلگرامی ایردراپ DT1 که لینکش رو میذارم توی دیسکریپشن، نمیشه بذارم، اونجا عضو بشید و همدیگه رو فالو کنید و تعداد فالوورتون رو ببرید بالا. اما هر کدوم از تاسک‌ها رو که انجام دادید خب اینجا یه سری ریوارد بهتون میده یا همون نشان‌ها رو بهتون میده که روی قسمت کلیم ریوارد کلیک میکنید، کلیم بدز رو میزنید، دوباره کلیم رو میزنید و براتون کلیم میشه. کلیم شد، روی ضرب در کلیک میکنیم. حالا بالای صفحه روی قسمت بک کلیک میکنیم، میریم سراغ تاسک‌های بعدی که مربوط به دیسکورد. روی قسمت کانکت دیسکورد کلیک میکنیم. از بالای صفحه کانکت دیسکورد رو میزنید. بعد گفته عضو سرور دیسکورد بشید. کلیک میکنید و وارد سرور دیسکوردشون میشید. وریفای کلیک میکنید و براتون تایید میشه. دو تا تاسک بعدی مربوط به خب هولدرای NFT شون هستش، NFT رکسی که برای کاربران اولیه بوده. فعلا نمیشه گرفت، تنها راهش خریدنه که اصلا پیشنهاد نمیشه. کاربرانی که دارن میتونن توی سرور دیسکوردشون وریفای کنن و بخشای کامیونیتی رکسی براتون بیاد بالا. روی کلیم ریوارد کلیک میکنید و نشانهای این هم دریافت میکنید. کلیم شد، روی قسمت رور کلیک میکنید و روی بچ بالا میزنید. میریم سراغ تاسک بعدی مربوط به تلگرامه. کلیک میکنید و کارهای ساده داره، میخواد کانکت کنید و برای کانکت خب شما وقتی روی کانکت کلیک میکنید وارد ربات تلگرامشون میشید. روی شروع یا استارت میزنید و اینجا دیگه کاری به این بخش نداریم. روی وریفای کلیک میکنیم و برامون تایید میشه. اینجا هم روی کلیم کلیک میکنید و نشانش رو کلیم میزنید. تایید شد، روی رار کلیک میکنید و بک رو میزنید. تاسک بعدی مربوط به اینستاگرامه که خب شما باید یک بار کلیک کنید. اینجا گفته که بیاین و اکستنشن رو اول نصب کنید یا اد کنید. روی کانکت کلیک میکنید، این تیک پایین رو فعال میکنید. روی آگری اند دانلود کلیک میکنید، وارد صفحه مربوط به اکستنشن تیرکس میشید. افزودن به کروم رو میزنید، تایید رو میزنید. برداشتن از کروم دیگه کاری بهش ندارید، بچه می توی صفحه قبل. اینجا شما روی قسمت وریفای دوم کلیک میکنید. صفحه مربوط به ورود به اکانتتون شد. صفحه اگه با موبایلید با حالت دسکتاپ باشه، اینجا نام کاربر، ایمیل یا شماره‌تون رو وارد میکنید، پسورد اکانت اینستاتون رو وارد میکنید و ورود به سیستم رو میزنید. بعد از اینکه اکانت اینستاتون رو آوردید بالا، خب دوباره اینجا روی قسمت کانکت کلیک میکنید، وارد صفحه مربوط به اینستاگرام میشید. این پایین صفحه یه بخش لودینگ و وریفای براتون میاره بالا. اینجا باید کامل پر بشه که براتون وریفایتون انجام بشه و کانکتتون تکمیل بشه. بعد از این چون ور تایید شد کامل، اینجا براتون تایید میشه و شما میتونید نشانش رو دریافت کنید. بعدیا مربوط به تعداد فالوور اینستاگرام هستش. خب میتونید ببینید 100 تا هستش، 1000 تا و تا به بالا.
اما تسکای بعدی مربوط به تیک تاک و فیسبوک که قرار به زودی بیاد. اگه بالای صفحه روی قسمت اسیتس کلیک کنید، اینجا باز میتونید که والت EVM و سولانا خودتون رو بیاین کانکت کنید که متاماسک یا فانتوم میتونه باشه. و بعدی مربوط به ترید هستش، یکی روی EVM هستش، دومی روی سولانا که مربوط به حجم تراکنش شما هستش از $1000 تا به بالا برای هر دو شبکه. بعدی هم که مربوط به وریفای یه سری NFT، اگه هولدر اون NFT ها باشید شما میتونید نشانهاشون رو دریافت کنید. برای بخش اینترست بالای صفحه شما اگر کلیک کنید، اینجا مربوط به یه سری پلتفرم ها هستش که شما باید توی اون پلتفرم ها ثبت نام کنید و اینجا هم کانکت کنید و راحت ورود بزنید. پلتفرم های هوش مصنوعی. بخش بعدی که مربوط به دموگرافیکه، اینجا گفته که با استفاده از گوگل و ایمیلتون بیاین وریفای انجام بدید که بتونید امتیازهاش رو دریافت کنید. سومی برای ما نیست. اما این از بخش اول مربوط به پرسونا. بخش دوم که توی لیست منو میبینید مربوط به کویست ها هستش، یه سری تاسک براتون میاره بالا، خیلی راحت میتونید انجام بدید. بخش‌های مختلفی داره که میتونید انجام بدید. با انجام اینا بهتون امتیاز میده و میتونید ببرید بالا. توی بخش کویست، بخش اول دیلی کویست، شما میتونید به صورت روزانه بیاین روی چکین کلیک کنید و اینجا باز هم پوینت بگیرید. اما دو تا تاسک بعدی گفته که خب شما باید هولدر NFT رکسی باشید، اجباری نیست. دومی هم گفته که شما میتونید که 1/100 اتر هولد داشته باشید روی شبکه تیرکس. این دومی رو اگه میتونید انجام بدید میتونه خوب باشه. روزانه اگر داشته باشید هر کدوم رو میتونید روی وریفایشون کلیک کنید. برای هولد NFT رکسی میتونید که روزی 24 تا پوینت بگیرید، برای هولد 1/100 روزی 5 تا. بخش بعدی مربوط به بدزها هستش که خب میبینید اگر بدزی داشته باشید این بالای صفحه دکمه کلیم براتون میاد بالا. روی کلیم میتونید بزنید، دیگه نیاز نیست بیاین و یکی روی کلیمش کلیک کنید. روی اسیتس هم اگر بزنید باز هم براتون میاد بالا. بالای صفحه هر کدوم رو که بزنید میتونید بیاین و نشانش رو کلیم بزنید. بخش بعدی مربوط به اسکواد هستش. من لینک اسکواد کانال رو براتون میذارم، لینک دوم. میتونید که توی پنجره جدید بیاین لینک رو جایگذاری کنید. اینجا نوشته جوین اسکواد، کلیک میکنید و میتونید ورود بزنید به اسکواد چنلمون. بخش بعدی مربوط به رفراله که اگر کلیک کنید اینجا براتون میاد بالا، میتونید لینکتون رو بردارید و برای دوستانتون ارسال کنید. بخش بعدی هم که NFT، خب میگم برای اولاش بود که یه سری NFT می آورد و کاربران میتونستن کلیم بزنن. NFT رکسی هم که همون اول بهتون گفتم میشه خرید ولی اصلا پیشنهاد نمیشه، پس توضیح در موردش نمیدم. آپدیتی باشه براتون توی کانال تلگرامیمون مستر تستنت ارسال میشه، میتونید عضو باشید و از آخرین اخبار اطلاعات با خبر بمونید. موفق باشید، روزتون خوش.